اخیراً رئیس جمهور آمریکا زبان به تهدید گشوده، ما رو تهدید، هم تهدید میکنه، هم از ملت ایران صریحاً میخواد که بیایید تسلیم من بشید. اولا تهدید رو به کسی بکنن که از تهدید اونها میترسه. ملت ایران نشان داده که در مقابل تهدید کنندگان دچار ترس نمیشه و لا تهینوا و لا تحزنوا و انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین. این رو بهش ملت ایران معتقده و البته آمریکایی ها، اونهایی که با سیاست های این منطقه آشنا هستن، میدانن که ورود آمریکا در این قضیه 100% به ضرر اوست. اونچه که او در این زمینه ضربه خواهد خورد به مراتب بیشتر است از اونچه که ایران ممکنه صدمه بکنه. صدمه آمریکا اگر ورود در این میدان بشه، ورود نظامی در این میدان بکنه، صدمه جبران ناپذیر خواهد بدون تردید.